چادرتو بنداز. حالا چادر بدونه بنداز. شکرم بزنیم. بزنیم. کلوس کمر. همون بزنم. میخواست مثلا. آره یکی دیگه باشه یکی تو. موش. آره چند تا اول باز کن. آقای جلیل موش هوادار دارم بالا. این سامان شما آره دو سامان یک دو ببینم ببینم والا کامران ببینم نه اگر نکنم چیه پایینه؟ گنته؟ گنه؟ شرمان علی اسفندیار نوشته